اومدم. آدم ها روی فرش قرمز توی خوشگلی پیش تو کم میارن. خیلی خوشگل شدی. خیلی زیاده رویه نه؟ عوضش میکنم. مسخره نکن دختر، حیف این خوشگلی نیست، گناهه به خدا. تنها لباس شیکی که داشتم همینه. گفتم شاید بخوام برم مهمونی، برای همون خریدمش، اما برای دیدن امیر زیاده رویه. نه اتفاقا خیلی هم خوبه. کی میدونه اون چی پوشیده؟ اون تو حالت عادی هم مثل دامادا لباس میپوشه. نه اینجوری نمیشه، باید درشون نه این کارو نکن. بلش کن بلش کن. بسه. افزون چیه؟ میدونی که تو دیگه همکار امیر نیستی یا؟ قبول کن دیگه. اصل اساسی اون چی بود؟ عاشق همکاراش نمیشه، اما الان اون مانع از بین رفته. یعنی شما دوتا امشب تنهایی چش تو چش دست تو دست میتونید با هم. مگه من مشتاقم اونو ببینم؟ توی رستوران هتل نیم ساعت دیگه همون میبینیم، بعدش هم میریم همین. آره. کیه؟ امیر. چی میگه؟ تو شلوغی قرار نذاری. یه رستوران خوب کنار ساحل میشناسم، اونجا رو رزرو کردم. آفرین بهش، عالیه، خوشم اومد. احتمالاً میترسه دعوا را بندازم. میبینی این خواست تو جای خلوت همو ببینیم که ضایع نشه. بگذاریم. باشه آمادم؟ تموم شد. خوبه ولی خیلی زیاد شده، یکمشو بذار پاک کنم دیگه. نمیگم. باشه بابا شلوغش نکن، میرم کیفمو بردارم. خیلی خوب شد. ماه شدی. ماشاءالله. چقدر تو این لباس خوشگل شدی. واقعا حرف نداری. ممنون. اما تو اینجا چی کار میکنی؟ اینجا چی کار میکنم؟ میخوام بدونم چرا وانمود میکنم تو رو نمیشناسم و تو چرا نمیخوای کسی بفهمه جراح زیبایی هستی. اوضاع یکم پیچیده است علی، بعدن حرف میزنیم. باشه نمیشه. چون که میدونی دیگه از دروغ اصلا خوشم نمیاد. بیا بریم یه چیزی بخوریم. اگر اگه کسی چیزی بپرسه مجبورم راستشو بگم. انتخاب با خودت. باشه بریم یه چیزی بخوریم. بریم. امیر شرمنده، یه کار خیلی مهم برام پیش اومده. مجبورم شما لغو کنم. شبت بخیر. بله گل خانم. امیر جون معلومه تمام روز کجا بودی عزیزم؟ هتلم. چی شده؟ اتفاقی افتاده، بچه‌ها تمام روز نتونستن پیدات کنن. میدونم چند تا جلسه داشتم. مثل اینکه چند تا جلسه داشته. اما خوبی دیگه؟ آره خوبم، حالم خوبه. آها باشه. خب فقط خواستم بدونی که ما همه تو فکرتیم. باشه ممنون که زنگ زدی. خواهش میکنم. امیر یه لحظه قطع نکن. میگم 5 دقیقه میتونی بیای اینجا و به ما سر بزنی؟ راستش یه چیزی هست که خیلی دوست دارم ببینیش. مثلا چی؟ خب بچه ها نیاز دارن تو رو ببینن، راستشو بخوای. آره بگو بیا. برای همین میگم پاشی بیای. خب نظرت چیه دیگه؟ پاشو 5 دقیقه بیا پیش ما، همدیگه رو ببینیم. فقط همین. منتظرتیم، حتما بیا. باشه میبینمت. میگم چرا انقدر عصبی؟
من؟ اصلا عصبی نیستم. نه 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 نه. خب علی چطوری؟ جدایمون یکم تلخ بود. از اون موقع به بعدم گذشته. بعدن که بهش فکر کردم بهت حق دادم. کاملا حق داشتی که از پیش من بری، چون همیشه اولویت اولم کارام بود و بهت بی توجهی میکردم. مسئله دقیقاً اون نبود، اما بی خیال دیگه گذشته دیگه. الان مشکلی نداریم و با هم دوستیم. راستی افسون چی شده؟ این رفتاری عجیب و غریب واسه چیه؟ من چرا دارم وانمود میکنم تو رو نمیشناسم؟ علی من جراحی رو گذاشتم کنار، تخصص پوست گرفتم. هیچ کس اینجا نمیدونه من جراحم. خب چرا؟ بی خیال. یادم رفته بود که افسون مرموزه. خب من چرا پنهون میکنم که نامزد سابقت بودم؟ تو الان یه دکتر معروفی، همه میدونن سالهاست که آمریکا زندگی کردی. منم توی قاضی این خیلی خوب فهمیدم. درک نمیکنم اما فهمیدم. لطفاً به هیچ کس چیزی نگو باشه. بچه ها دارن به ما نگاه میکنه. نگاه نکن اینجوری نگاه نکن. الان میگن این دختره کنار این مرد چی کار میکنه. میبینی خدا زایه شدم. نگاه نکن میکنی که نگاه نکن. افسون تو مگه رئیسشون نیستی؟ چرا انقدر داری ازشون میترسی؟ فکر کنم رابطت با امیر خوب نیست. درست میگم؟ چیزی نیست، بیخیال، چیز مهمی نیست. از دیدنت واقعا خوشحال شدم علی، واقعا. اگه بازم مسیرت به استانبول خورد بیا بریم یه قهوه بخوریم. حتی تو قاضی انتابم منتظرتم. اسب داریم، الاغ داریم، همه چی داریم. باشه حتما، منم خوشحال میشم. به نظرم مصاحبه کاریه، برای که امیر حسادت کنه. امیر به علی خیلی حسادت میکنه چون جراح خوبی، اما نباید حسادت کنه. تا من هستم بعد چی به اون حسادت کنه؟ شاید داره برامون خط و نشون میکشه. ممکنه داره میگه اگه شما برید من یه تیم جدید تشکیل میدم. شاید هم میگه جای امیر رو با علی پر میکنم ها. اما زن باهوشیه، میدونی توجه منو جلب کرد. این مصاحبه کاری نیست. به نظرم قرار عاشقانه است. کاملا معلومه. مصاحبه کاریه. من قراره عاشقانه میبینم. شبیه مصاحبه کاری نیست، اما یه جورایی انگار داره بینشون صحبتای عاشقانه شکل مگه میگیره. گفتگوی عاشقانه این شکلیه؟ اما شایدم دارم اشتباه برداشت میکنم. یعنی شایدم قرارشون کاری باشه. ممکنه؟ محاله. ممنون که رازمو نگه داشتی. اینکه گذشته رو فراموش کردی خیالمو راحت کرد. هیچ مشکلی نیست، همه چی رو به راه ما، فقط با هم دوستی. دیگه فراموشش کردیم. الانم باید برم، یه قراری داشتم باید بهش برسم. شبت بخیر. آخرین باره که یادمه چندین بار بهت زنگ زدم ولی جواب ندادی. باشه این بحث رو تمامش میکنیم، اما امشب کنار من میمونی. در ازای لطف کوچیکی که دارم بهت میکنم، امشب با من شام میخوری، مینوشی و حرف میزنی. هیچ جام فرار نمیکنی. باشه؟ باشه. امیرم اومد. امیر بیا اینجا بشین پیش ما. دوستان خوش اومدی. چه کار میکنی؟ باشه میدونم کنجکاو شدید، منم به خاطر همین اومدم. چند روز دیگه همه چی مشخص میشه، بعداً مفصل حرف میزنم. میگم به نظرتون اون افسون نیست؟ اونم علی بیچاکچیه نه؟ هیچی نگو. نمی‌دونستم که. چشمای استاد چقدر ریز بود، وقتی نگاه میکرد خیلی ریز میشد. مگه یادته؟ میشه یادم بره؟ یه رو داشت روانی میشد از دستت. چه روزایی بود، واقعا یادم رفته بود. دوره انترنی استنفورد، بیمارستان آمریکا، خیلی عجیبه. دلت واسه اون روزا تنگ نشده؟ نه، دلم تنگ لطفاً نشده. ازم نخوا که باور کنم تو یکی از موفق ترین جراحایی بودی که از اون دانشگاه فارغ التحصیل شدی. موفق بودی، جاه طلب بودی، با استعداد بودی. همه بهت غبطه می‌خوردن. اصلا چی شد که ولش کردی؟ علی نمیخوام دربارش حرف بزنم. دارم سعی میکنم فراموش کنم. لطفاً. باش، تمومش میکنم. بد شد که شب بخیر. به آقا امیر.
داشتیم با آقا علی صحبت میکردیم. واقعا؟ آره. در مورد چی؟ افسون خانم میخواستن از تجربیاتم به عنوان یه جراح زیبایی بدونن. منم براشون تعریف کردم. ازشون ممنونم. خیلی کمکم کردن. در واقع دور و برش خیلی جراح زیبایی است، اما حتما خواسته یه دیدگاه متفاوت رو بشنوه. آره احتمالاً همینطوره. میخواستم بهتون بگم بشینید اما ممنونم. من برای شام یه قرار داشتم، دارم میرم اونجا. بهتون خوش بگذره. نوش جان. خیلی ممنونم. شبتون بخیر. ای خدایا باید عوضش کنم، اینطوری بگم یا اونجوری بگمش. ای بابا. بینار خانم چطورید؟ خوبم. بی بشین. نه مزاحم نمیشم، همینجوری میرم به سمت تاریکی. راستشو بخواید میخواستم تنها بشینم. نه ترس عزیزم، گاز نمیگیرم که. حسنم سر رفته، بگیر بشین. استغفرالله، گاز گرفتن چیه لطفاً؟ به نظر من انسان نباید انسان گاز بگیره، همچین چیزی نداریم. فقط کنجکاوم بدونم چرا تنها نشستین. افسون نیستش. شما هم که اگه من کنارتون بشینم صندلیو از زیرم میکشین. استغفرالله، صندلی کشیدن اینجور حرفایی یعنی چی؟ ما تو زندگی اون اصلا همچین آدمایی نیستیم. خب فقط نگاهتون یعنی یکم خشنه، راستش یکم مستقیمه، یعنی اینجوری زل میزنی. نگاه من مگه چشه؟ من مهربون ترین و شیرین ترین دختر دنیا، نازترین دختر دنیام، نازترینم. اما بی خیال. تو چرا اینجایی؟ لیلا زنم میخواد ازم جدا بشه. آی باز همین قصه تکراری. براش یه سخنرانی آماده کردم که ازم جدا نشه. یه سخنرانی 4 صفحه‌ای رو حفظ کردم. گفتم برم سمت تاریکی رو تمرین کنم، نکنه باهاش روبرو میشم آماده نباشم و سوتی بدم. فکر کردم اینطوری بهتر باشه، میدونین. جالب شد. به من بگو. چی رو؟ حرفایی که میخوای به زنت بگی و به من بگو، با من تمرین کن انگار من زنتم. وای توبه، استغفرالله. مگه میشه؟ اینو از کجا درآوردی؟ کی میدونه چی از ذهنم گذشته و چی نوشتم و چی به زنم گفتم؟ بعد الان بیا اونا رو برای شما تعریف کنم. اما از اون طرفم فکر بدی نیست، چون برای منم یه تمرین میشه. اینجوری با یه رویکرد آزمایشی شاید بتونم رابطه‌مو نجات بدم. نظرت چیه؟ آره بگو. چیز دیگه ای نیاز ندارید؟ نه خیلی ممنونم. خواهش میکنم. منتظر قسمت بعدی در DRM دراما باشید. سابسکرایب کنید و نظر خود را درباره سریال های مورد علاقه‌تان بنویسید. ببخشید. مهم نیست. علی بیچکچی خیلی به هم اصرار کرد. نتونستم رد کنم امیر. آره متوجه شدم. خیلی اصرار میکنه. تا به خواستش نرسه ول نمیکنه. خیلی خوب، پس الان دیگه راجع به علی بیچکچی حرف نزنیم. غذاها چطوره؟ محشر بود. اما آشپزخونه تعطیل شده. حتی اگه آشپزخونه بسته باشه فکر میکنم تو با کاریزمات یه چیزی برام سفارش بدی. حلش میکنم.
فقط کافیه تو بخوای. ببخشید. میدونم دیر وقته ولی البته آقا امیر، حتما. انگلیسی‌ها به این میگن کاریزما. اینجوری هست. چی کار کردی امیر؟ با بیمارستانی به توافق رسیدی؟ هنوز توافق نکردم. به خاطر منه. به خاطر من استعفا دادی مگه نه؟ افسون، بارها بهت گفتم به خاطر تو نیست. امیر منم بارها بهت گفتم من اون کلینیکو نمیخوام. من میرم و اونجا هم برای تو میمونه. ببین، مشکل من با تو نیست. مشکل من با بابامه. حتی اگه تو هم نبودی یه شریک دیگه می آوردن اونجا، اینو میدونم. مزاحمتای من همه چی رو بدتر کرد، همینطوره نه؟ خانم ارمغان، قبلا هم بهت گفتم من هم رقابت و هم مبارزه رو دوست دارم. مشکل علی بیچاکچی با تو چی بوده؟ مشکلی با هم نداره. الان ما یه مشکلی داریم. حالا که تو از کلینیک میخوای بری؟ بعد برداشت نکن. مثلا در مورد چی میخواسته حرف بزنه؟ کی؟ علی بیچاکچی. اون در مورد چی میخواسته با حرف بزنه؟ همین جوری حرفای عادی، چیزی نمیخواست بگه که حرفای عادی یعنی چیز دیگه ای نیست. امیر چرا انقدر به علی بیچاکچی گیر میدی؟ ما یه مسئله مهمتر داریم که باید راجبش اما این حرف مسئله بزنیم. مهمه. ما به خاطر یه سری حرفای معمولی عقب افتاد. داری حسودی میکنی؟ کی؟ تو به علی بیچاکچی حسودی میکنی. اون جراح محبوب تریه. محبوب تر از من؟ معلومه که محبوب تره. درباره تکنیکاش توی همایش‌ها حرف میزنن. جراحیاش زنده تماشا میشه. ببین، معلومه. اگه حتی یک کلمه دیگه بگی. باشه دیگه چیزی نمیگم. چرا ما نمیتونیم با هم کنار درست حسابی بیایم؟ حرف بزنیم؟ نمیتونیم کنار بیایم. نمیتونیم مثل آدم حرف بزنیم. چرا واقعا؟ چون همش میگی علی بیچاکچی، علی بیچاکچی. ببین تو خودت داری میگی تو علی شروع بیچاکچی. کردی. تو گفتی. من گفتم. من اصلا این وسط اسم علی بیچاکچی آوردم. تو بهم میگی بیا کافه، بعد میبینم علی بیچاکچی نشسته اونجا. من که معذرت خواهی کردم. بیخیال. معذرت خواهی کردم از این کار از بزرگمنشی منه. چه ربطی داری با کلمه آوازی میکنی؟ آی افسون. خودت ببین کاراتو. بیچاکچی، علی بیچاکچی، مشکل جدیدمون پیدا شد. من که اصلا اسمشو نیاوردم، تو خودت شروع کردی. من اصلا نمیشناسمش. ای بابا، اسم من امیره. چه اسم امیره؟ پاشم که چی بشه؟ پاشو بریم یه جای دیگه. چی داری میگی؟ کجا بریم؟ پاشو حرف زدنشو ببین تو رو خدا. پاشو دیگه. باز چی شده؟ پاشو الان امیر. چه سورپرایزی در انتظار منه؟ خودت میبینی. پاشو دیگه بابا، چیز بزرگی نیست. انتظاراتتو بالا نبر. شاکتت هم بردار، سردت میشه سرمایه سوسودی. شوخی کردم بابا. من سرمایه‌ام اصلا. بیا بریم دیگه. لیلا، همونطور که تو 3 صفحه بهت توضیح دادم، ما یه زوج بودیم. الان تنها موندیم. قرار بود یکی بشیم. قرار بود بچه دار بشیم. چی بگم؟ چند تا بچه داشته باشیم. لیلا کارمند بانک بود.
این زن اهل حساب کتاب، نه حرف زدن. واسه همینم داستان 4 صفحه‌ای تو متاسفانه جواب نمیده. چیکار کنم الان؟ برم گردش حسابمو بگیرم؟ رابطمون اینجوری پیشرفت نکنه تموم شه. چیکار کنم؟ جدا شو. جداشم؟ لطفا نشنیده میگیرم. 4 صفحه رو حفظ کردم که جداشم. بیرحم باش. ریاضیوار پیش برو. ریاضیوار. حالا که اون بهت گفته جدا بشی، غافل گیرش کن. تو ازش جدا شو. فرار کن تا بیاد دنبالت. چجوری جدا بشم؟ اینجوری نمیشه. حالا اگه من این حرفو بزنم، زن من آدم رک و صریحیه. اگه یهو بگه باید جدا بشیم چیکار کنم؟ تازه شاخ و شونه هم میکشه. اینجوری شاخ و شونه میکشه. من نمیتونم بهش جواب بدم. برگ برندمونم از دست میره. ما خودمون عزیزم کتاب برگ برنده ها رو نوشتیم. حالا با جون و دل بهم گوش بده. با نصف انرژی، نه با همش. با 5 تا گوش، 4 تا چشم. حواس جمع. بیا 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 بیا. اوه بیا. اینجوری اسم میکنی تعطیلاته. بیا روزمون که تموم نشده، هنوز ادامه داره. آب چقدر گرمه. امیر بودو بیا. خیلی خوبه. بشین بشین. خب شراکتمون تموم شد. از دستم راحت شدیم. این همه لجبازی و حرص و جوش. زبونم مو در آورد انقدر بهت گفتم من 3 ماه بیشتر نیستم. واسه من فرقی نداره. من که از اونجا جدا شدم. هر کار میکنی بکن. خودت میدونی. امیر، میتونم یه سوال ازت بپرسم؟ آره بپرس. اون روزی که راجع به آقا کایا حرف زدیم گفتی اون پدر من نیست. منظورت از این حرف چی بود؟ بذار اینجوری بگم بهت. بین من و اون یه مشکل حل نشده هست که به گذشته برمیگرده. نباید دخالت میکردم. معذرت میخوام. ببخشید. آخه تو همیشه میگی که بدون محبت مادرت بزرگ شدی. خب منم بدون دیدن محبت بابام بزرگ شدم. هیچ تصوری ازش ندارم. معذرت میخوام. و با این حساب اون نظریه تو که میگی من پسر پولدار و لوس رئیسم به باد میره. ببخشید. نمیخواستم نمک به زخمت بپاشم. ببخشید. اما ممنونم که اینا رو با من در میون گذاشتی. یه انرژی خیلی خاصی داری. انگار روح آدمو میشکافی و ذهنشو میخونی. کاش میدونستم تو دلت چه خبره. کاش میدونستم تو ذهنت چی میگذره. شاید داری کتابو از جای اشتباهی باز میکنی. آره دیگه. کاش یه کارو درست انجام میدادم. کاش درست انجامش میدادم.
پاشو بریم، گارسونا باید برن خونهشون منتظر مان. زود بلند شو، بدو. زود باش. پاشو. زود باش دیگه. زود خوش میشه، چیزی نمیشه. من که میدونم به خاطر شلوارت ناراحتی وسواسی. نشد. بیا اینجا. دوباره کتو داستانه بعدش. من یه تیشرت داشتم که جنابالی روش قهوه ریختی. فکر نکن که یادم رفته. اونه که دستمال گردگیری کردم باهاش زمین رو تمیز میکنم. خیلی هم کاربردیه. انقدر خوب تمیز میکنه. اون تیشرت مورد علاقم بود. دستمال گردگیری مورد علاقه منم هست. ساده بود اما خیلی دوستش داشتم. شب خوبی بود. آره، ممنونم. من ممنونم. این اتاق منه. آقا امیر؟ افسون خانم؟ من بیخیال این کار نمیشم، میدونی که. کدوم کار؟ برگردوندن دوباره تو به کلینیک. تو نمیخواستی منو از کلینیک بندازی بیرون؟ آره دیگه، مشکل همینه. من باید تو رو بندازم بیرون، من باید تو رو بفرستم بری، پس نمیتونی خودت استعفا بدی. رئیس بودن یعنی همین. خیلی هم بهت میاد. میخوای برات قهوه درست کنم؟ آره معلومه. پس بیا بری. افسون؟ خانم افسون. آقا علی، سلام. سلام به شما. آقا علی؟ آقا امیر. چیزه، آقا کایا لطف کردن و برام نوشیدنی فرستادن. من و امیر داشتیم خداحافظی میکردیم. دیگه مزاحمتون نمیشم. شبتون خوش. شب شما خوش. علی، این وقت شب جلوی اتاق من چی کار داری ها؟ چی کار میکنی؟ الان به بقیه چی بگیم؟ میدونی چقدر منو تو درد سر میندازی؟ افسون شب آخر بود گفتم یکم گپ بزنیم. نه خیر، نه چیزی میخوریم نه حرفی میزنیم. فردا پرواز دارم، میخوام زود بخوابم. شبت بخیر. راستی سفرت هم بی خطر. سلام منو به آمریکا برسون. برو، خدا نگهدار. پس این کلید جدید خونه سرپیل خانومه. آقا کایا اینجا رو تبدیل کردین به خونه وحشت؟
سرپیل خانم کجاست؟ سرپیل خانم کجاست؟ الان از رو نقشه نگاه میکنم. دیروز ظهر رفته بودن بالای تپه خشم. امروز صبحم رسیدم به تپه جونبلم. الانم لب مرز صبرن و منتظر شما. چی میگی یتر؟ هیچی نفهمیدم. فکر کنم اطلاعات کافی رو دادم. باشه یتر، میتونی بری. بفرمایید. به سمت صدای من بیا. صدای منو دنبال کن. حالا در راه منطق داری تو یه مسیر سرسبز راه میری. با هر قدم به حرفم گوش میکنی. دورت پر از درخت کاجای قشنگه. از سرپیل من دیگه میخوام بیام خونه. حالا به اطرافت نگاه میکنی. اول به راست. امیر نیست. بعد به چپ. امیر اونجا هم نیست. بی خودی تلاش نکن سرپیل. در مورد امیر اصلا کوتاه نمیام. همونجا بمون. حالا برای تمام اون تصمیمات اشتباهی که تا امروز گرفتی و تمام اشتباهاتی که کردی و مهمتر از همه برای آخرین و بزرگترین اشتباهی که کردی، اول خودتو میبخشی، بعد از امیر عذرخواهی میکنی عزیزم. نه خیرم، من که از امیر عذرخواهی نمیکنم. یا خودش برمیگرده کلینیک یا مثل یه آقا از اونجا میره بیرون. نه آقا نمیره، هیچ جا نمیره. من با جانان حرف زدم. امیر ازت خیلی دلخوره، منتظر عذرخواهی توی. این فرصتو داری. وای خدای من، نباید ازم توقع عذرخواهی داشته باشه. نباید داشته باشه. اون باید ازم عذرخواهی کنه. اون بود که جلوی همکارم منو ضایع کرد. واقعا؟ بله؟ یعنی تو نبودی که بین همکاراشون رو ضایع کردی و بهش حکم تعلیق دادی؟ ها اینطور نبوده؟ نه خیرم خانوم، اون اشتباه کرد، تاوانشم داد. پسر من باید بیشتر تاوان بده. این حرف آخرته کایا؟ یعنی نمیخوای عذرخواهی کنی؟ نه خیر، عذرخواهی نمیکنم، اما خواهش میکنم ببین لطفاً دیگه این بحثو باز نکنیم. باشه؟ باشه. دیگه اصلا حالا این این شد. دیگه درباره این موضوع حرف نمیزنی. چون تا وقتی از امیر عذرخواهی نکنی دیگه اصلا باهات حرف نمیزنم. و اگه امیر توی کلینیک دیگه شروع به کار کنه، اون روز تو منو از دست میدی آقا کایا. حالا یه قدم به عقب بردار. یه قدم. وقتی داری میری با گوش دادن به صدای رودخونه‌ای که سمت چپته، همه ی مشکلات ذهنتو بریز دور. ریختیشون دور؟ الان دست و بالت پر شده. درو باز کن و آروم برو بیرون. بله، آقا امیر رفت. نه متوجه نمیشم شما چرا دیگه پیش من نمیاین. دکتر امیر که جراحی چربی شما رو انجام داد، بعد از اون ما به کار خودمون ادامه دادیم، وارد یه مسیر جدید شدیم. نه نمیدونم آقا امیر تو کدوم کلینیک کار میکنه، نمیدونم با کدوم متخصص تغذیه ادامه میده. خانم روزتون بخیر. عادت ندارم اینجوری مریض از دست بدم. اصلا روحیم داره خراب میشه، تموم فکر و ذکرم ریخته به هم. افسون زود باش، باید اینا رو امضا کنی. این امضاها هم تموم نمیشه. نتیجه پاتولوژی سعادت خانم اومده؟ همون خانمه که خال داره؟ آره پیگیرم، هنوز نیومده. وقتی اومد بهت میگم. بدو تو باید اینا رو امضا کنی. ببین باشه بینور، باشه آروم باش. یا نه میخوای اول به مریضات برس بعد اینا رو امضا کنی؟ چرا اینقدر هولی؟ باشه یکم آروم باش لطفا. استفاده امیر همه بیمارا دارن وقتشون رو کنسل میکنن، میپرسن امیر رفته کدوم بیمارستان، همه‌ش قاطی شده. خب باشه آروم همه کاراش افتاده گردن من. به من شاخه. اینقدر شلوغش نکن، مردم دارن نگاه میکنن. اینو بگیر. همونطور که گفتم آقا امیر امروز ولی من شنیده بودم بهترین دکتر برای درمان سوختگی آقا امیر، اما اگه دکتر دیگه هم باشه اشکال نداره. لطفاً راهنمایی کنین، یه کمکی کنین. ببینید آقا، من متاسفم اما نمیتونیم راهنمایی کنیم. در طول یه سال آینده همه دکترامون وقتشون کاملا پره. برای همین ما شما رو به یه بیمارستان دولتی خیلی خوب راهنمایی میکنیم. خودتون که بهتر میبینید اینجا اصلا شبیه مؤسسه خیریه نیست. یه لحظه اجازه بدین. معذرت میخوایم. بله یکم سرمون شلوغه، اما براتون جا باز میکنیم. بینور یه وقت باز کن برای آقا، وقت معاینه بگیر. حتما. شخصا بهشون رسیدگی میکنم.
خیلی ممنونم، واقعا ازتون ممنونم خانم. خواهش میکنم. این چه حرفیه؟ اگه قبلا آزمایشی دادین اونا رو هم فردا بیارین ببینم، باشه؟ حتما میارم. فردا میبینمتون. خدا نگهدارتون. میبینیشون؟ اینو بگیر. تو هم اینو بگیر. هیچ میفهمی داری چی کار میکنی؟ یعنی چی که یه سال جای خالی نداریم؟ هنگار تو درست ریخت و قیافه یارو رو ندیدی نه؟ چه فکری کردی؟ طرف با پولی که تو جیبش داره ویزیت دکتر اینجا که هیچ، حتی نمیتونه بره کافه پایین یه قهوه بگیره بخوره. واقعا دیگه از مشکلات این کلینیک خسته شدم. هی پچ. همیشه باید یه دردسر پیدا شه. همیشه باید ناراحت باشی. آها، استعفای امیر برات کافی نبود، حالا میخوای بیمارا رو مجانی ویزیت کنی؟ آره؟ درآمد کلینیک به تو چه ربطی داره؟ مگه از حقوق تو کم میشه؟ دوستان مثلا شماها دکترین، تاجر که نیستین. یکم انصاف داشته باشین، یکم رحم. افسون چیه بینو؟ بیا یه لحظه. باورت نمیشه یه مشکل بزرگتر از گلی داریم. این بحث اینجا تموم نمیشه. الان برمیگردم. بیو چی فرض کرده خودشو؟ امیر که رفت فکر کرده رئیس اینجا شده. به خدا به زودی اینجا رو شبیه دهاتش به نظرم تو افسونا خیلی دست کم گرفتی گلی. باز شروع شد. بالاخره دیشب با علی بیچاکچی معروف شام خورده. اون که خودش یه معمای جداست. ما اصلا نمیشناسیمش. دختر دهاتی دکتر آمریکایی رو از کجا میشناسه؟ اشکالش چیه دوستان؟ اصلا همینجا با هم آشنا شدن. افسون یه زن جوون، خوشگل و مجرده. علی هم ازش خوشش اومده، خواسته با هم شام بخورن. نه راستش منم مثل گلی فکر میکنم زبان بدن و ارتباط چشمی خیلی مهمه. به نظر من ارتباط چشمی خیلی هم بی خوده. من اگه لازم نباشه استفادهش نمیکنم. شیرین جون، چون من یه کارشناس زبان بدن هستم یکم بیشتر از این چیزا سر در میارم. اگر اینجوری پشتتو بچرخونی، البته ببخشید، و نصف خودتو اینجوری با دستات بپوشونی، داری میگی کسی نزدیکم نشه. آمادگی گفتگو نداره. وقتی یعنی چی؟ فاجعه 2 برابر مته جان. چی میخواد باشه؟ یعنی میگی هم نمیخوام باهات حرف بزنم، هم میگی کنارت راحت نیستم. با زبون بدن میگه نمیخوام ارتباط برقرار کنم. من همیشه اینجوری میشینم. خب منم همینو میگم، همیشه همینجوری میشینی، نمیذاری کسی بهت نزدیک شه. 2 جلسه بیا پیش من، خودم درستت میکنم. بینور چته دختر؟ تعریف کن دیگه. میخوام بگم ولی کلمه مناسبشو پیدا نمیکنم. خب زود یه جوری پیداش کن دیگه. پیدا نمیکنم. چی شده؟ نکنه امیر اومده؟ نه خب پروین خانم اومده. پروین خانم اومده؟ کجاست؟ تو هم اینجا بمون. اینجا چی کار میکنی؟ مگه قرار نبود خارج از کشور باشی؟ برگشتم. اومدم کارهای کلینیک و جمع جور کنم. قرار ما این نبود. تو نگفتی اینجا رو با امیر مدیریت کنی منم پیدام نمیشه؟ دقیقاً همینو گفتم. تو غیاب من تو و امیر باید کلینیک رو مدیریت میکردین. توافق ما این بود، اما من امیر رو این دور و بر نمیبینم. من امیر رو برمیگردونم، نگران نباش. اما الان تو باید از اینجا بری بیرون. متاسفم افسون. تا امیر نیاد من نمیتونم هیچ جا برم. باید منو تحمل کنی. دیروز با امیر حرف زدم. انگار به این راحتی ها بر نمیگرده. امیر با پدرش مشکل داره. با آقا کایا صحبت میکنم و حلش میکنم. این یه مسئله شخصیه. تو نمیتونی دخالت کنی. دخالت تو مثل بنزین ریختن روی آتیش اختلافشونه. ما باید برای متقاعد کردن امیر یه راه دیگه پیدا کنیم. ما یعنی چی؟ تو و من؟ این کارو یعنی چی؟ احساسات مادر دختریه. زود باش پروین خانم، زود باش. همونطوری که بهم قول دادی از اینجا برو.
این کلینیک مال منه و توی همچین بحرانی نمیتونم کلینیکو ول کنم و جایی برم. تو هم تنهایی نمیتونی از پس این کارا بر بیای. از خدشه‌دار شدن اعتبارمون به خاطر استعفای امیر حرف نمیزنم. بیمارا اینجا یکیو میخوان که میشناسن و بهش اعتماد دارن، که اونم منم. بیمارا از کجا میدونن کسی که بهش اعتماد کردن آخرین نفریه که توی این زندگی میتونن بهش اعتماد کنن؟ نگران نباش، امیر که بیاد من میرم. تازه درمان دستم هم ادامه داره. فردا امیر رو بیار که فردا من برم. باشه این حرفتو یادت نره. امیر میاد تو هم میری. امیر میاد منم میرم. باشه. راستی میخوام به تیم یه سر و سامونی بدی. دعوا کردن و سر و صدا جلوی بیمارا خیلی جلوه خوبی نداره. باید هر چه زودتر بهشون یاد بدی که حرفای تو رو خوب گوش کنن. حتما، به روی چشم پروین خانم، به روی چشم. امیر کجایی تو آخه؟ لباسامونم مثل همه. رسما به کائنات انرژی میفرسته. اگر از این قسمت لذت بردید لطفاً سابسکرایب کنید و از ما حمایت کنید.